حالا به این فکر کردید که تنگه هرمز چرا تا به الان بعد از این همه مدتی که از جنگ گذشته باز نشده و ابرقدرت جهانی مثل آمریکا و اسرائیل که اینقدر هم ادعا دارن نتونستن این تنگه رو باز بکنن؟ آیا فکر میکنید فقط به خاطر قایقای تندرو و مینای دریاییه؟ اما اشتباه نکنید، کابوس‌های خلیج فارس فقط یکی و دوتا نیستن. امروز میخوام یکی دیگه از اونا رو به شما معرفی کنم که نه ناخدا داره، نه ملوان داره و نه حتی توسط رادارا دیده میشه. میره کف دریا مثل یه تیکه آهن باهوش میخوابه تا وقتی که طعمش به تیررسش برسه. وقتی که رسید به سمت اون هجوم میبره. امروز میخوام شما رو ببرم به تاریکترین و سریترین لایه جنگ نامتقارن ایران، جایی که مهندسای نظامی ایران یک سلاح بسیار مخفی رو به کف دریا و به کف آبهای خلیج همیشه فارس فرستادن که میتونه معادلات نظامی دنیا رو جابجا بکنه. امروز قراره در مورد ذهباد نظیر 5 صحبت بکنیم، یک شبح بی سرنشین که خواب رو از فرماندهان پنتاگون رو بوده. درود بر شما، اینجا کانال نبردآورانه و من هم مخلص شما جلال هستم. امروز یک ویدیوی فوق‌العاده برای شما آوردم، ویدیویی که هیچ کس تا به امروز در موردش صحبت نکرده و شاید اطلاعاتی که در این ویدیو به دست شما میرسه جای دیگه ندیده باشید. حتما تا پایان ویدیو همراه من بمونید، ولی اگر تا به الان کانال ما رو سابسکرایب نکردید این کار رو انجام بدین، دکمه زنگوله رو هم بزنید تا از محتواها و ویدیوهای آینده ما با خبر بشید. اول از همه بیاین یه اصطلاح جدید رو با هم یاد بگیریم، ذهباد. ما به پرنده های بدون سرنشین میگیم پهباد. حالا به این زیردریایی های هوشمند و کنترل از راه دور میگن ذهباد، یعنی زیرسطحی هدایت پذیر از راه دور. سال هاست که همه دارن درباره قدرت پهبادی ایران توی آسمون صحبت میکنن، از اوکراین گرفته تا یمن و آمریکا. اما حقیقت اینه که در حالی که همه چشما به آسمون دوخته شده بود، یک اتفاق خیلی بزرگ توی اعماق آبها افتاد. دانشمندای دانشگاه امام حسین بی سر و صدا دست به کار شدن تا فرمول موفقیت پهپادها رو بیارن زیر آب. نتیجه چی شد؟ خانواده زیرسطحی بی سرنشین نظیر. چرا این پروژه اینقدر حیاتیه؟ ببینید، خلیج فارس یه ویژگی عجیب داره. این دریا به شدت کم عمقه، میانگین عمقش حدود 35 متره. این یعنی زیردریایی های غول‌پیکر اتمی آمریکا یا حتی زیردریایی های کلاس کیلوه خودمون مثل یک فیل توی اتاق پذیرایی هستن. جاشون تنگه، زود لو میرن و مانور دادنشون خیلی سخته. ایران سالها با زیردریایی های کوچیکی مثل قدیر این مشکل رو حل کرده بود، اما قدیر هنوز یه نقص داشت، داخلش انسان بود. اگر مورد هدف قرار می گرفت چند تا جوون دست گل از بین می رفتن. پس ایده این شد چرا انسان رو حذف نکنیم و به جاش هوش مصنوعی رو نذاریم. اینطوری بود که نظیر 5 متولد شد، یک ربات انتحاری، جاسوسی و ناوبری که هیچ تأثیری رو از مرگ نداره. حالا بیاین این غول کوچیک رو با هم کالبد شکافی بکنیم. نظیر 5 شبیه یک اژدر غول‌پیکر و ارتقا یافته است، اما مشخصاتش رسما مغز آدم رو رگ به رگ میکنه. اول از همه برد عملیاتی. طبق آمارای رسمی این ذهباد بردی بیشتر از 500 کیلومتر داره. 500 کیلومتری توی دریا یعنی چی؟ یعنی اگر از سواحل بندرعباس راه بیفته میتونه بره تا ته خلیج فارس، دور بزنه، جاسوسی کنه و برگرده. دوم، عمق عملیاتیه. نظیر 5 میتونه تا عمق 200 متری آب پایین بره. توی خلیج فارس که اصلا چنین عمقی نداریم، یعنی این سامانه قادره در عمیق‌ترین نقاط دریای عمان و مکران هم
به راحتی حرکت کنه و فشارهای خرد کننده آب رو تحمل بکنه. سوم، قلب تپندش یعنی موتورشه. طراحان این ضباط از موتورهای فوق پیشرفته الکترونیکی بدون جاربک یا همون BLDC استفاده کردن. این یعنی چی؟ یعنی این زیردریایی وقتی زیر آب حرکت میکنه عملاً هیچ صدایی تولید نمیکنه. بهش میگن اثر صوتی نزدیک به صفر، یعنی نیر زیرو اتوماتیک. سونارهای پیشرفته آمریکایی که میلیون‌ها دلار قیمت دارن برای پیدا کردن زیردریایی‌ها به صدا تکیه میکنن. وقتی صدایی نباشه یعنی نظیر 5 برای اونا مثل هواست، وجود نداره و نمیتونن پیداش بکنن. چهارم، مداومت پایداری در آب. این نابغه کوچیک به لطف باتری‌های لیتیومی نسل جدیدش میتونه تا 24 ساعت به طور مداوم زیر آب شناور باشه یا حرکت بکنه. اما جذابیتش اینجاست، نظیر 5 قابلیتی هم داره به نام بوتیمینگ، یعنی نشستن کف دریا. این ربات میتونه بره کف خلیج فارس قایم بشه، موتورهاشو کاملا خاموش کنه و مثل یک صخره معمولی روزها و هفته ها منتظر بمونه بدون اینکه یک وات انرژی هدر بره. منتظر میمونه تا سیگنال هدف بیاد، بعد مثل آهنربا به سمت طعمه کشیده میشه و میره به سراغ اون. اما خب ممکنه بپرسید که فقط ایران از این نوع تکنولوژی بهره برداری میکنه. معلومه که نه. دنیا داره به سمت جنگ‌های رباتیک میره. آمریکا خودش پروژه‌های بزرگی مثل اورکا رو داره و البته اونا فراتر از غول‌پیکرن و بیشتر شبیه کشتی‌های زیرسطحی و میلیاردها دلار خرج برمی‌دارن. اما رقیب اصلی و همرده نظیر 5 توی دنیا چیه؟ چین. ارتش چین یک سلاح زیرسطحی بی‌سرنشین فوق‌العاده خطرناک داره به اسم AGU-X202. بیاییم منصف باشیم. مدل چینی به خاطر بودجه‌های تریلیاردی چین آپشن‌های بیشتری داره. مثلا سیستم‌های ناوبری ماهواره‌ای کاستومایز شده و هوش مصنوعی مستقل‌تری برای تصمیم گیری در شرایط کوره دریایی داره. اما برگ برنده نظیر 5 ایرانی چیه؟ هزینه ساخت پایین و داکترین اشباع. چینی‌ها و آمریکایی‌ها تسلیحاتشون رو گرون و لوکس می‌سازن، اما ایران نظیر 5 رو طوری طراحی کرده که بشه به صورت انبوه و در تعداد بالا توی کارگاه‌های خط تولید ایران بشه ساختش. فکرشو بکنید وقتی شما 100 تا از این ضباط‌ها رو همزمان با هم بفرستید توی منطقه، حتی اگر سیستم چینی یا آمریکایی باهوش‌تر هم وجود داشته باشه، جلوی این لشکر زامبی زیرسطحی کم میاره. نظیر شاید زرق و برق مدل چینی رو نداشته باشه، اما توی سناریوی جنگ واقعی به شدت کاری‌تر، زمخت‌تر و ارزون‌تره. دقیقا مثل پهپادهای شاهد که دنیا رو دگرگون کردن. حالا میرسیم به بخش جذاب ویدیو. این نظیر 5 چطور قراره توی یک جنگ واقعی کمر دشمن رو بشکنه؟ 3 تا سناریوی وحشتناک برای دشمن وجود داره. سناریوی اول، پایگاه‌های متحرک اقیانوسی. خیلی‌ها فکر میکنن برد 500 کیلومتری نظیر یعنی فقط دور و بر ایران میتونه بجنگه، اما اشتباه میکردن. فرضیه قوی که الان اندیشکده‌های نظامی مطرح میگن این ضباط‌ها توسط ایران میتونن در کنار ناوها، در کنار نفتکش‌ها جوری نصب بشن و به خارج از آبهای ایران و آبهای بین‌المللی نزدیک دریای سرخ و کانال سوئز برسن. اونجا نظیر 5 رو مثل یک سگ شکاری از روی عرشه رها میکنن زیر آب و بوم. حالا برد نظیر دیگه 500 کیلومتر نیستش، بردش شده کل آبهای آزاد جهان. البته این موضوعیه که اندیشکده‌های غربی به اون اشاره میکنن. سناریوی دوم، کابوس ناامن‌سازی کانال‌های پاکسازی شده است. اینجا رو واقعا بهش دقت کنید. این همون بخشیه که بهش میگن سرریز دانش. مهندسای ایرانی بعد از ساخت نظیر 5 تکنولوژی اون رو برداشتن و ریختن توی مین‌های دریایی هوشمند به نام اروند و مهاب. توی جنگ‌های سنتی مین دریایی یک گوی آهنی ثابت بود. آمریکایی‌ها می اومدن با ناوهای مینرو پیشرفته منطقه رو اسکن می‌کردن، مین‌ها رو منفجر می‌کردن و مسیر رو به راحتی باز می‌کردن. اما مین‌های خودکشش هوشمند مثل اروند و مهاب بازی رو کلاً تغییر دادن. این مین‌ها مجهزن به هوش مصنوعی و پیشران نظیر. ناو مینرو آمریکا میاد رد میشه، منطقه رو پاکسازی میکنه و میره و به محض اینکه پاکسازی شد این مینای هوشمند که کف دریا قایم شده بودن موتوراشون رو روشن میکنن، میان جلو و مسیر پاکسازی شده رو دوباره آلوده و میریزی میکنن. ناوهای جنگی یا نفتکشای پشت سر مینرو با این تصور که مسیر امنه وارد میشن
و اونجاست که انفجار رخ میده. این یعنی تمام استراتژی مینروبی نیروی دریایی آمریکا در تنگه هرمز عملاً ضربه فنی شده. حالا شاید فکر کنید که اینا فقط ادعای رسانه‌های داخلیه، پس بذارید ببینیم که دنیا در مورد این دستاورد چی میگه. اندیشکده‌های غربی مثل مؤسسه نیروی دریایی ایالات متحده آمریکا توی گزارش‌های تحلیلی خودشون به وضوح هشدار دادن که ایران یک شبکه اشباع زیرسطحی رو تشکیل داده. اونا معتقدن که ترکیب پهپادهای انتحاری توی آسمون، قایق‌های تندرو موشک‌انداز در سطح و حالا ذهبادهای نظیر در زیر آب یک استراتژی دفاع سلایه رو ایجاد کرده که نفوذ به اون رو برای هر ناوگانی در دنیا سخت میکنه و عملاً حکم خودکشی رو داره. حتی تحلیلگرای نظامی معروفی مثل اچ ساتن که متخصص حوزه زیردریایی توی مقاله اشاره کرده که ورود ایران به حوزه UUV هاست که زیرسطحی‌های بی سرنشین بهشون میگن. این یعنی نشون دهنده یک جهش تکنولوژیک بزرگ توی خاورمیانه است. اونا میگن که ایران با نظیر 5 ثابت کرد که برای فلج کردن یک نیروی دریایی کلاسیک و کلاس تهاجمی نیاز به ساخت زیردریایی‌های اتمی گرون قیمت نیستش، بلکه با چند فروند از این شبکه‌های بی سرنشین کوچیک میشه شریان اقتصادی جهان یعنی انتقال نفت از تنگه هرمز رو کاملا تحت کنترل خودشون در بیارن. در نهایت باید گفتش که نظیر 5 فقط یه زیردریایی کوچیک بدون سرنشین نیستش. نظیر 5 نماد تغییر داکترین نظامی ایران در اعماق دریاست. پیامیه به تمام قدرت‌های سنتی دنیا که دیگه دوران پادشاهی ناوهای هواپیمابر غول‌پیکر به پایان رسیده. حالا این ربات‌های کوچیک، بی صدا و ارزون قیمت هستن که سرنوشت جنگ‌ها رو توی اعماق تاریکی دریا می‌نویسن. نظر شما اینجا چیه؟ من خیلی دلم میخواد این رو بدونم. به نظرتون اگر روزی خدایی نکرده یک جنگ خیلی سنگین داخل تنگه هرمز شکل بگیره، نیروی دریایی آمریکا با اون همه ادعا میتونه حریف این شبکه‌های پنهانکار بشه یا نه؟ حتما برای من نظرتون رو بنویسید. امیدوارم از ویدیوی امروز ما لذت برده باشید. حتما نظراتتون رو برای من بنویسید. چرا انقدر به شما میگم این رو؟ به خاطر اینکه واقعا خیلی به ما هم کمک میکنه برای موضوعات آیندهمون، هم این که واقعا من میفهمم که شما چقدر از این ویدیو لذت بردید. لایک هم فراموشتون نشه. اگرم دوست داشتید میتونید این ویدیو رو برای دوستانتون هم اشتراک گذاری بکنید. اینجا کانال نبردآورانه و من هم مخلص شما جلال هستم.